آموزش پخت شیرینی کشمشیه. دیگه از این به بعد خیلی راحت و سریع توی خونه یه شیرینی کشمشی خوشمزه درست کنید. اگه هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید حتما گزینش رو فعال کنید و هر هفته ویدیو جدید ما رو تماشا کنید. من سبا هستم و اینجا کانال SJFOODه. اول از همه 150 گرم کره که توی دمای اتاق گذاشتیم و نرم شده رو داخل ظرفمون میریزیم و بهش یک پیمانه پودر قند و نصف قاشق چایخوری پودر وانیل اضافه میکنیم. با همزن برقی میزنیم تا مواد با هم مخلوط شه و رنگش روشن بشه. در حین هم زدن مواد رو از کناره ها یه جا جمع میکنیم و دوباره میزنیم تا کاملا یک دست بشه. یکی از تخم مرغا رو بهش اضافه میکنیم و مجدد با همزن میزنیم. بعد از اینکه با مواد مخلوط شد تخم مرغ دوم رو اضافه میکنیم و دوباره میزنیم. دو پیمانه آرد سفید رو توی 2 مرحله بهش اضافه میکنیم و مواد رو به اندازه میزنیم که کاملا با هم مخلوط شن. مواد رو از کناره های ظرف جمع می کنیم و به هم زدن ادامه میدیم. نصف پیمانه کشمش اضافه می کنیم و با خمیرمون مخلوط می کنیم. خمیر شیرینی رو با قیف همونطور که توی تصویر میبینید روی کاغذ روغنی شکل میدیم. حالا شیرینی ها رو توی طبقه وسط فرن با دمای 170 درجه سانتیگراد که از قبل گرم کردیم برای مدت 12 الی 15 دقیقه میذاریم تا بپزه. زمانی که دور شیرینی ها طلایی شده باشه نشون میده که پخته. دیگه وقت خوردن یه عصرونه دلچسب با این شیرینی های خوشمزه است. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه ما بودید. اگه ویدیوی ما رو دوست داشتید با لایک کردن اون و سابسکرایب کردن کانال ما ازمون حمایت کنید.